یکی از مواردی که ممکن است برای ما پیش بیاد این است که هنگام وارد کردن داده ها مجموعه از داده ها یا یک کیس رو احتمالاً به صورت تکراری وارد کنیم. مثلا یه پرسشنامه ای هست، این پرسشنامه رو 2 بار داده هاشو وارد کرده باشیم و این ممکن است در نتیجه گیری کلی ما تأثیر داشته باشه و ما را دچار خطا میکنه. جهت شناسایی این کیس های یا موارد تکراری در منوی دیتا گزینه ای هست Identify Duplicate Cases. کیس ها یا مواردی که تکراری هستند اینا شناسایی بشه. از این گزینه رو انتخاب میکنیم و در اینجا میتونیم این کیس های تکراری را بر اساس یک متغیر یا چندین متغیر شناسایی کنیم. ما در اینجا همه متغیرها آیا در بین همه این متغیرها کیس هایی داریم، مواردی داریم که اینا تکراری هستند. پس حتما اگر لازم شد چندین متغیر رو انتخاب کنیم بهتر است، شناسایی ما دقیق تر خواهد. بعد از انتخاب اینا میتونیم اوکی رو انتخاب کنیم و حالا 7 مورد رو به صورت داپلیکیت یا تکراری شناسایی کرده و پریماری کیسز یا کیس های اولیه 14 مورد هست. یعنی در مجموع 21 کیسی که ما داریم و 21 موردی که ما داریم 7 موردش تکراریه یا 33.3% که درصد بالایی است. 33.3% از کیس های ما تکراری هستند. اما این کیس های تکراری کدوم ها هستند؟ دوستان، جهت حمایت از ما لطفاً وبسایت و کانال ما را به دانشجویان و محققان عزیز معرفی بفرمایید. وبسایت ما rababis.ir باشه که دارای نماد اعتماد الکترونیکی و نماد طلایی از مرکز رسانه‌های دیجیتال و همچنین توسعه تجارت الکترونیک وزارت صنعت، معدن و تجارت هم می باشد. در این سایت انواع پشتنامه‌های استاندارد فعلا در 2 صفحه تهیه شده است که میتونید شما این پشتنامه‌ها را دانلود و استفاده بنمایید که دارای روایی و پایایی و همه مواردی که شما برای تحقیقات لازم دارید می باشد. نحوه نمره‌گذاری گویاها و همچنین نحوه نمره‌گذاری ابعاد و مقیاس‌ها به درستی مشخص شده است. علاوه بر اینا ما انواع پاورپوینت رو جهت ارائه در کلاس‌های درس، جهت ارائه اساتید، جهت ارائه دانشجویان در رشته‌های مختلف تهیه و جمع‌آوری نمودیم. همچنین شما اگر خواستید میتونید سفارش تحلیل داده‌های آماری و از این بخش داشته باشید یا سفارش ترجمه متون تخصصی و همچنین همکاری با ما اگر خواستید سررشته دارید در ترجمه متون تخصصی و عمومی میتونید همکاری در ترجمه انتخاب و برای خودتون کسب درآمد داشته باشید. علاوه بر اینا آموزش انواع نرم افزارهای آماری و در دست اقدام داریم که در سطوح مقدماتی، متوسط و پیشرفته این نرم افزارها آموزش داده خواهد شد، مانند نرم افزار SPSS Sample Power، AIMS و PLS و همچنین نرم افزار کیفی مکس کیودا و سایر نرم افزارهای آماری.
موردی دیگه هم هست که در این برگاه مشاهده می‌فرمایید. همچنین می‌توانید از مطالب سایت بهره بگیرید. انواع مطالب در دسته‌های مختلف برای شما در این سایت گنجانده شده است. علاوه بر اینا انشالله در کانال ما هم عضو بشید و بعد از مشاهده فیلم ها حتما دنبال کردن و انتخاب بفرمایید. اگر شما عضو آپارات نیستید به راحتی میتونید از اینجا ثبت نام کنید. با یه شماره تلفن و یه ایمیل میتونید به راحتی ثبت نام کنید و کانال ما را دنبال بفرمایید تا بتونید از آموزش های مختلفی که در این کانال هست و هر روز بر تعداد آنها افزوده می شود بهره لازم ببرید. پنجره دیتا ویو. خب اگر توجه بفرمایید یه متغیر جدید به متغیرهای ما اضافه شده، پریماری نیست. اون داده های تکراری رو به صورت داپلیکیت کیس شناسایی کرده. اما داپلیکیت کیس 1 2 3 4 5 6 7 مورد داریم. مثلا کیس شماره 1 دقیقا اگر دقت بفرمایید کپی کیس شماره 2 است. کیس شماره 2 به عنوان پریمری یا اولیه شناسایی کرده. 1 متغیر اول A1 این که این هم یک A2 3 A3 5 5 این این تکرار شده. این میتونیم اینو حذف کنیم. این داپلیکیت کیسه. برای حذفش هم میدونید که راست کلیک و کلیر رو میزنید. این هم تکراریه. این 2 مورد این هم تکراری شناسایی شده. این 3 مورد این 4 مورد این 5 مورد 6 مورد. خب حالا 14 کیس برای ما موند. یعنی عرض کردم که 33.3% از کیس های ما تکراری بودن. یعنی داده هایی داشتن که ما اینا رو قبلا داشتیم و تأثیری در آزمون های ما که داشتن نتیجه آزمون ها را به خطا می بردن.